که از همه بیشتر دوست داری؟ سوال اینه که اگه الان برمیگشتی 10-15 سال گذشته چه راهی رو مثلا میرفتی به جوانان، چه چیزی رو نصیحت میکنی؟ سلام برعکس یوتیوب پوریا صادقی. آقا امروز روزیه که دارم میرم سمت مانی خوشبین، ساعت 6 صبح دارم میرم سمت فرودگاه، ولی اصلا حواسم نبود که پرواز اینترنشنال پرواز داخلی نیست. واسه همین مثل همیشه 1 ساعت میذارم، 1 ساعت گذاشتم ولی باید 2 ساعت میذاشتم واسه این. دیرم شده، اوبرم هم رسیده اینجا، اینه برو بریم، امیدوارم که دیر نکنم. رسیدم ایرپورت و آمریکا واسه خودش یه سکشن جدا داره توی فرودگاه کانادا، مثلا حواسم نبود. مثلا من برم توی سکیوریتی رد بکنم که بتونم خب ببین کی اینجاست. رسیدم اورنج کانتی توی فرودگاه. بسید چقدر فرودگاهش گنده است، از عجیب غریبی. دارم میرم توی سکیوریتی و بعدش برم سمت هتلم. اینجا هم میخوام ببینید چه شکلیه. این مدلیه، سقف بلند، باحال. خب بالاخره رسیدم به اتاقم. چه روز طولانی داره میشه، ولی قبل از اینکه برم تو قشنگ جا بیفتم گفتم اینجا رو بهتون نشون بدم. این اتاقم از اولش که وارد میشم اینجا دستشوی حمومشه و یه باحالی که داره این وانه یه پنجره داره رو به اتاق که از اینجا راحت میشه توی وان باشی اتاقم ببینی. اینجا ورودیه، داشبوریا رو می‌بینید، چاکریتون. بعدش میام توی اتاق، سقف خیلی بلند چوبی. اینجا یه دونه بار برام گذاشتم برای من که نماز واسه اتاق. اینجا یه دونه شومینه، یه جای نشستم واسه اینکه بخوام صبحونه بخورم، تلویزیون، مبل و بعدش هم یه بالکن بامزه اینطوری هم داره. اینجا یه قیمتش هم بخوایم بدونی افتاد شبی $1300 همچین چیزی. خب داشتم وقتی میمدم اینجا، انقدر این جایی که هستم بزرگه، اینجا هم خود مانی گفتش بیام به خاطر اینکه جای مورد علاقه‌شه. مثل اینکه بعدش این آقایی که داشتش دم در زمین پرسید کجا داری میری، گفتش ماشین میخوای ببرمت برسونمت به این بانگلو، بهش میگه بانگلوت. بعد گفتم که باشه. بعد اومدی اینجا چیکار؟ گفتم آدم مانی خوشبینو ببینم باهاش قرار دارم. گفت مانی میاد همیشه اینجا ماشینای خیلی خفنی داره. تازه آدم آمریکایی بودا ولی مانیو از ماشیناش میشناخت و خواستم بگم که واقعا دمش گرم، افتخار یعنی ایرانیاست و اسم ایرانی‌ها رو همه جا سعی میکنه پرچمشون رو ببره بالا. یه چیز دیگه که می‌خواستم بگم، توی مسیری که داشتم میادم توی هواپیما نشستم کتاب دریونش رو دوباره از اول خوندم و یه نکته خیلی جالبی که میخوام بهتون بگم که من خودم دفعه‌های پیش که خوندم مثلا یادم نمیومد این بود که مانی تو جوونیش یه شب درینک میکنه و 2 تا از دوستاش میشینه تو ماشین و سقف ماشینش باز بوده. وقتی که میشینه تو ماشین داشته تون میرفته، سر یه پیچ بد میپیچه یا اینکه سخت میپیچه یا هر چیزی، تقصیر اون نیست البته، هر چی که بوده. یکی از این دوستاش از ماشین جفت دوستاش از ماشین میافتن بیرون، یکیشون درجا میمیره و یکیشون هم یه ذره زخمی میشه ولی خود مانی هیچیش نمیشه. و همیشه میگه که اسم دوستش هم که فوت کرده اسمش استیو بوده و همیشه میگه که کتابش نوشته که همیشه این غم این که دوستم توی ماشین فوت کرد و من هیچیم نشد همیشه با هم هستش. خواستم اینو بهتون بگم، همینطوری اومد که حالا دوستم کتابشو اگر که ترجمه فارسیش نیست براتون ترجمه کنم خودم و توی 1-2 تا ویدیو بگم، به خاطر اینکه خیلی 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 کتاب جالبیه. صبح شد، امروز روزیه که دارم میرم ساعت 11 سر قرارم. اول صبح آفتاب زده بیرون. اینجا رو ببین پسر، درخت نخل و آفتاب و اصلا دیگه از آسمون ببین چه رنگیه. اینا همه نشونه اینه که امروز قراره یه روز خیلی خفن و خیلی خوب بشه برای من. و الان ساعت 8 صبح میخوام برم اول یه رایی برم واسه ورزشی بشم، برم دم بیچ. از در اومدم بیرون ببین آفتاب افتاد، چه آفتابی. موهام گیر ندن دیگه، از همه اومدم بیرون، اصلا چیز نکردم، گفتم برم راه برم بعدش برم به خودم برسم و برم سر قرار. اینجا رو فقط اینا چقدر کافی هم در دست. عالی عالی
یه ماشین من رسید، دارم میرم. نه ماشین اینجا. الان توی ماشینم دارم میرم، 10 دقیقه دیگه مونده که برسم. خواستم بهتون بگم که واسه همه رویاهاتون تلاش بکنید. این قضیه رویای من نبوده، ولی چیزی بوده که دارم میرم برای اینکه بتونم خودمو بهتر بکنم، موقعیت‌های جدید بشناسم، سرمایه‌گذاری بیرون از کانادا بکنم، تو آمریکا بکنم و همیشه یک جوری باید رفتار بکنی که خودتو بذاری توی سطح بالای بالای بالا. مثلا من الان داشتم میرفتم، زنگ زدم یه ماشین خاص بیاد دنبالم. نگفتم مثلا یه ماشین معمولی یا تاکسی بگیرم یا هر چیزی، چون من آدم کشور دیگه میدونی، مثلا راننده اومده دنبالم، میدونی مثلا این چیزا اینطوری از لحاظ ذهنی بهت کمک میکنه، چون تو رو توی سطح بالایی که هستی نگه میداره. و من همیشه اینطوری بودم توی زندگی، حتی از بچگی هم همین مدلی بودم. بچه رسیدم اینجا. اولین کاری که کردم اومدم توی گاراژ، میخوام اینجا بهتون نشون بدم. این اولین SLRی هستش که خود مانی فکر کنم خیلی دوست داره، این که توش سرمه‌ایه، ولی ماشین مورد علاقه خود من اینه و اینو خیلی حال میکنم. این کاستوم 101 با هرمس کار کرده. این مکلارن P1 ماشین مورد علاقه من، چیزی که فکر میکردم اینجا هست. اینم که بوگاتی کارمن، باور نکردنی این ماشین اینقدر خوشگله. واو. اینم که هرمس 101. باشه الان توی پارکینگ هم. این ساعت هم همون ساعت هوبلوی که خیلی خفنه، میگم هوبلو APه که خود مانی دوست داره، خودش طلاییشو داره. اینجا هم کلکسیون بود و این ماشینی که سفارش شده هنوز نیومده، بوگاتیش، و این بوگاتی خیلی باحاله. این جعبه سیگارش. بوم. این هم که اسپید تیله. اسپید تیل هم یکی از باحال‌ترین ماشین‌های مانیه. واو چقدر بلنده. باور نکردنی اینقدر بلنده. بچه‌ها بیاین توی این مکلارن بهتون نشون بدم که فقط یه صندلی داره. مکلارن اسپید تیل داخلش فقط یه صندلی داره. مانی خودش این ماشین زیاد دوست نداره گفتش. دلیل اینکه نگرش داشته به خاطر اینی که هرمس دیزاینش کرده، وگرنه میفروختش، نگرش نمیده. این مکلارن SLRشه، بنز مکلارن SLR، 1.5 میلیون دلار قیمتشه و اینکه من داخلشه 18 ماه طول کشیده این ماشین رو درست بکنه. صداش از همه ماشینایی که اینجا داره بلندتره و ولی ازش پرسیدم بهترین سرمایه گذاری که توی ماشین کردی کدومه؟ گفتش این ماشینه. گفت این ماشین بهترین سرمایه گذاری از همه ماشینا، بیشتر رانندگیش کردم. اون یکی ماشیناش اصلا رانندگی نمیکنه و بهش آفر دادن 7 میلیون دلار این ماشینشو بفروشه. این عددهایی هم که بهتون میگم همه قبل مالیات هستش. این داخلش هم هرمسه و اینا همشون هم قبل از مالیات که 7 میلیون دلار واقعا واسه بوگاتی خیلی. البته گفتش تقریبا 1 میلیون دلار هزینه این بوده که ماشین رو بکنه هرمس. این بوگاتی هم خیلی معروفه و باحالیش اینه که موتورش بیرونه، روش هم کاور نداره. عجیب غریبه. یه خیلی جالبه که در رابطه با بوگاتی من فهمیدم اینه که هر موتور ماشین 3500 هورس پاور میتونه بسازه، ولی به خاطر اینکه خیلی قویه دارن کمش میکنن. یه چیز دیگه هم که مانی گفتش اینه که ماشین بوگاتی، کمپانی بوگاتی دعوتش کرده واسه ماشین جدیدی که دارن میسازن و بوگاتی جدید 1850 هورس پاوره که داره میاد و ازش کمک خواستم واسه اینکه ماشین رو دیزاین بکنه و توی دیزاین بوگاتی هم شرکت بکنه. خب بچا من فاینالی تونستم مانی رو گیر بیارم و ازش این سوالی که خواستین رو بپرسم. سوال اینه که اگه الان برمیگشتی 10-15 سال گذشته چه راهی رو
مثلا میرفتیم به جوانان چه چیزی رو نصیحت میکنیم؟ و اگه توی ریل استیت باشی خب این next 2 years بهترین اپورتونیتیه. استادی د مارکت، یه پراپرتی پیدا کن که مسمنجد و طرف خوابیده پشت استریم ویل. من آره فارسیم زیاد خوب نیست، دارم پینگلیش حرف میزنم و آره بعد add value and sell it. اگه تو یه بیزنس دیگه هستی برو یکی رو پیدا کن از خود موفق تره، ازش یاد بگیر که چجوری بهتر اون کارو بکنی. درسته. So bottom line improve yourself. درسته. کدوم ماشین رو اصلا بیشتر دوست داری؟ بوگاتی شیران، ارمز ادیشن. بوگاتی رو دوست داری. بعدش هم این سوال، اگر که برمیگشتی دوباره عقب، دوباره میومدی آمریکا، یک کدوم کشور انتخاب می‌کردی؟ آمریکا. فقط آمریکا. همه میخوام بیان آمریکا. دقیقاً. دست در نکنم. خواهش میکنم. قربونت. مرسی. What? Yeah. Wow. Yeah. Ooh, actually, no. What happened here? It just needs to be buffed out. Oh yeah, so this is, 20 years old, believe it or not. Wow. Yeah, they made these 2004, 2005. So these are 2005 models, so it's nearly 20 years old, but when you drive it, people think it's brand new, like a car that just came out of the design studio. And how much is this one? This was probably $1.5 million. Yeah. It cost me $450,000 plus the car. Wow. I mean, to do it, it took 18 months. And it was MSO. Oh yeah. It took 18 months to do all the work. داخل این پاگانی رو نشون بدم به خاطر اینکه به نظر من خفن ترین ماشینیه که داره و الان هم درش باز دوستان توشو بهتون نشون بدم. اما چیزی که هستش اینه که داخل ماشین همش کاربنه. اینجا کاربن سیاهه، اینجا کاربن روشنه. And yeah, it's got a lot of detail work on it. Yeah, even the stitches here for the tools, everything was done at the Hermes factory. This one is an art piece. توی ماشین اینا کن چطوریه؟ یه جالیوانی داره وسط صندلی، اسپیکراش همه اون پشته. یکی از بهترین سرمایه گذاری که کرده. تقریبا $7 میلیون قیمت این ماشینه. In New York, it was a dealership, it was called Hoffman Motors, and it was kind of this in spec, 1954. So they made this to celebrate the first Mercedes that came to US. This one also has a straight pipe, so it sounds just like that one, but it doesn't look that aggressive. It's more classic. This one was the loudest before that one, right? Yeah. And they made a nice luggage set that matches the interior. Wow. So if you want to travel, you travel inside. خب بچه‌ها چطور این شب شد دیگه برگشتم به هتلم. چند تا چیز امروز یاد گرفتم که می‌خواستم اینا رو بهتون بگم. بعد از اینکه اون صحبت گذاشتم با مانی، رفتیم توی سیگار لاونج با هم سیگار کشیدیم، درینک کردیم. بعدش حدود 2.5 ساعت در رابطه با خرید و فروش ملک‌های تجاری صحبت کردیم. خیلی چیز یاد گرفتم و با ریلتورش آشنا شدم، کسی که خرید و فروش ملک براش انجام میده. با جایی که ازشون وام میگیره آشنا شدم. کلی چیز یاد گرفتم در رابطه با ملک‌های تجاری که چه چیزی رو باید در نظر بگیریم وقتی ملک تجاری رو می‌خوایم بخریم، با چه شرایطی بخریم، روش‌های مالیاتی، جاهایی که بهتره برای خرید کردن، چه کرایتریا یا معیارهایی رو در نظر داشته باشیم وقتی می‌خوایم یه جایی رو بخریم، چه ملکی خوبه چه ملکی خوب نیست. همه اینا رو یاد گرفتم و احساس می‌کنم ذهنم دوباره خیلی بازتر شد نسبت به سرمایه گذاری کردن توی آمریکا و یکی از هدفهامی که امسال بتونم بیشتر بیام سمت آمریکا و اینجا سرمایه گذاری کنم، حالا به خاطر همه چیزایی که دارم یاد میگیرم. و بعدش هم رفتم یه رستوران ایرانی نشستیم، کباب زدیم، کوبیده زدیم، جاتون خالی. مانی خیلی آدم باحالیه، خیلی آدم سربزیریه، خیلی آدم باحالیه. با برادرش هم بودیم، برادرش مز با همون بود و خیلی ازش چیز یاد گرفتم. خیلی کانادا رو دوست داره. خانومش از شهریه که من هستم، لیلا میلانی، توی شهر من زندگی میکرده، ونکوور، بعدش تورنتو. و خیلی روز جالبی بود برای من. خیلی دوست داشتم بیشتر براتون ویدیو بگیرم، ولی بیشتر حرفایی که میزد انگلیسی بود
فارسی براش یه ذره سخت بود، با اینکه خیلی سعی می‌کرد فارسی صحبت بکنه ولی بیشتر صحبت‌ها انگلیسی بود و خیلی هم دوست نداشتش که ازش فیلم گرفته بشه، واسه همین دیگه اذیت نکردم، نخواستم خیلی رو مخ بازی در بیارم. ولی فکر کنم سوالی که می‌خواستین رو براتون کردم و سوالای دیگه‌ای که ازش پرسیدم هم خودم تو ویدیوهای بعدی سعی می‌کنم بسازم و بهتون بگم. مرسی تا اینجا ویدیو دیدین، دمتون گرم. لایک این ویدیو یادتون نره. اگه می‌خواید با آدمای خفنی دوباره مثل مانی بیا مصاحبه بکنم، ماشیناشونو بهتون نشون بدم، ایرانیایی که برای ما خیلی سخته باهاشون در ارتباط بشیم، مثلا آقای پاتریک بت دیوید، مثلا آقای الکس هرمزی، اینا آدمای ایرانی خیلی قوی هستن توی دنیا که شاید خیلی سخت باشه یه نفر باهاشون فارسی صحبت بکنه، ولی من این کارو به خاطر شما کردم، به خاطر این علاقه خودم به مانی. این ویدیو رو می‌خوام بترکونید، یعنی تا جایی که میتونید شیرش بکنید. می‌خوام ببینم چقدر شیر میگیره این ویدیو و اگرم که چنلمو سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن و کامنت انگلیسی هم بذار تا این یوتیوب نیاد الکی بگه شما واقعی نیستین و پاکتون بکنه و به منم پیغام بده که فالوورت واقعی نیست. دمتون گرم، قربونتون برم، مرسی. من برم بیافتم بخوابم. بای.